ادوارد و همسرش تازه صاحب فرزند شده بودن. این زوج جوون خیلی هیجان زده بودن و خوشحال از اینکه بالاخره تونستن بچه دار شن و تلاش میکردن با تمام وجود از فرزندشون مراقبت کنن. جوری که حتی یه اسکرین مخصوص بچه گذاشته بودن برای شبا و مواقعی که خودشون توی اتاق نوزاد نیستن، از طریق این اسکرین بتونن نوزادشون رو نگاه کنن و مواظبش باشن. یکی از همین شبا ادوارد نشسته بود جلوی تلویزیون و اسکرینم کنارش بود. همینطوری که مشغول چک کردن نوزادش بود از طریق اسکرین، متوجه میشه یه سری نویز داره میافته رو صفحه و تصویر در حال عوض شدنه. ادوارد یهو خشکش میزنه، وحشت میکنه. توی تصویر به جای نوزاد خودش عکس 2 کودک در حال شکنجه توی یه اتاق ظاهر میشه. وقتتون بخیر. به یک ویدیوی دیگه خوش اومدید. اگر بار اول دارین این ویدیو رو از من نگاه میکنید، میتونید منو ریتا صدا کنید. ما توی این چنل میریم سراغ پرونده های جنایی و هر اطلاعاتی که راجبشون موجوده، هر محتوایی که هست من براتون تعریف میکنم و همینطور آپلود. خوشحال میشم اگر هنوز سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و جمع ما رو بزرگتر کنید. هرچی بزرگتر باصفاتر. یادتون باشه اگر ویدیو رو دوست داشتید حتما لایک کنید، چون لایک شما خیلی منو خوشحال میکنه و البته که کمک بزرگیه. و حتما برام در انتهای ویدیو کامنت بذارید. خدمتتون بگم محتوای چنل من برای افراد زیر 16 سال مناسب نیست. اگر روحیه حساسی دارید یا بیماری قلبی دارید همچنین پیشنهاد نمی کنم. و در انتها باید این رو هم منشن کنم، تمام چیزهایی که من راجع به کیس امروز میخوام واسهتون تعریف کنم قبلا توی اینترنت، توی روزنامه ها و همه جا پخش شده. شما با مسئولیت و میل شخصی خودتون دارید این ویدیو رو تماشا میکنید. بریم ببینیم پرونده امروز چیه. دوستانی که علاقه‌مند به فرقه ها هستن، یه خبری دارم. پرونده امروز هم در رابطه با یک فرقه‌ایه، اما محتوای خیلی خشنی داره. شخصیت اصلی امروز ما 2 خواهر هستن. از این خواهرایی که خیلی با هم صمیمیان، خیلی همو دوست دارن و یه جورایی هر لحظهشون رو با هم میگذرونن. کلارای 31 ساله و کاترینای 33 ساله. هر دو اهل جمهوری چک بودن و اگر از خصوصیات اخلاقی و باورهاشون بخوام بیشتر براتون بگم، از این آدم‌هایی بودن که خیلی زیاد از حد مذهبی و خدا باور. از اینایی که قبل از شروع غذا، قبل از اینکه غذا بخورن، سر میز غذا همیشه باید دعا میخوندن. یا وقتی که به یک مشکلی میخوردن، به جای اینکه دنبال حل اون مشکل برن، میشستن دعا میکردن، از یک موجودی به اسم خدا میخواستن که مشکلاتشون رو حل کنه. وقتی که ظاهرشون رو نگاه میکردید اصلا متوجه نمیشدید که باورهای بسیار مذهبی دارن، اما خب چرا؟ خیلی باورهای مذهبیشون قوی بود. کلارا 2 پسر داشت به نامهای آندره 8 ساله و جیکوب 9 ساله. اما تقریبا این بچه‌ها رو به تنهایی بزرگ کرده بود، یعنی میشه گفت سینگل مام بود. چرا؟ به خاطر اینکه همسرش، پدر پسرا، خانواده رو ترک کرده بود، طلاق گرفته بودن به علت رفتار و اعتقادات مذهبی و عجیب غریبی که کلارا داشت. این رو هم بگم، هم کلارا هم کاترینا هر دوشون آدم‌های تحصیل کرده‌ای بودن و شغلی هم که داشتن شغلای خیلی خوبی بود، در مراکز معتبر، آموزشگاه‌های معتبر، در اینجور جاها کار می‌کردن. با وجود اینکه کلارا سینگل مام بود و خب به هر حال بزرگ کردن 2 کودک میتونه کار سخت و دشواری باشه، اما کلارا بچه‌هاشو خیلی دوست داشت، پسرهاشو دوست داشت، همیشه براشون وقت میذاشت، برای
رفع نیازهای شخصیشون، غذا درست کردن، حموم کردنشون، بردنشون بیرون برای سرگرمی، دیدن جاهای مختلف، خریدن اسباب بازی‌های متفاوت، هر چیزی، هر کاری، مراقبت، عشقی که شما باید به یک بچه بدین، به فرزند یا فرزندانتون نشون بدین، کلارا همه اینا رو داشت و میشه گفت یک خانواده خیلی عادی و نرمال بودن. کاترینا رو هم خیلی دوست داشتن به عنوان خالشون. اون هم این دوتا خواهرزادش رو دوست داشت، مدام بهشون عشق می‌ورزید و هر لحظه خالی که پیدا می‌کرد سعی می‌کرد با این دوتا پسر بچه وقت بگذرونه. یکی از لحظه‌های مورد علاقه این دوتا بچه این بودش که این سامر کمپ ها هست توی مدارس دارن. نمیدونم، من فکر می‌کنم تو ایران سامر کمپ نداریم. اینا پاشن با مامانشون برن سامر کمپ. خیلی این لحظه ها رو دوست داشتن، انقدر بهشون خوش میگذشت. اما همه چیز تغییر میکنه بعد از اینکه یک کودک جدیدی به نام آنیکا وارد زندگی اینا میشه. بچه ها رو بذاریم همینجا، برگردیم به این دوتا خواهر. باید بهتون بگم این دوتا خواهر جدیداً عضو یک فرقه‌ای شده بودن به نام The Grail Movement و خیلی هم علاقه داشتن به چیزهایی که توی این فرقه گفته میشه. این گریل موومنت فرقه بزرگیه و یکی از باورهای اصلیشون اینه که شما میتونی هر کاری در دنیا بکنی و بعدش هم بخشیده شی، البته اگر عضو فرقه ما باشی. ما راه و روش هایی بلدیم که به سادگی میتونیم درای بهشت رو برای شما باز کنیم. ورود شما به بهشت 100% تضمینیه. یعنی تا این حد بهتون بگم، حتی معتقد بودن شما اگر جرم یا جرمهایی مرتکب شید، بازم ما یه راههایی بلدیم که بخشیده شید و وقتی مردین پاشین برین بهشت. خیلی تفکر عجیبیه، ولی به هر حال این باور، این بیس اصلی باور در این فرقه بود و خیلی ها هم واقعا باور کرده بودن این حرفا رو. اول از همه کاترینا با این فرقه آشنا میشه، میاد به کلارا معرفیش میکنه و کلارا بعد از یه مدت 2 آتیشه تر از کاترینا میره جلو، در حدی که چند وقت میگذره یه سری سشنا و اینا رو شرکت میکنه، میاد به کاترینا میگه ببین ما آدمهای خاصی هستیم و من توی خواب، توی مراقبه هام دیدم که خدا ما رو انتخاب کرده و یک مأموریتی برای ما داره. حالا درسته هنوز این مأموریت رو به ما نشون نداده، اما نشون خواهد داد. خودت رو برای یک اتفاق بزرگ توی زندگیمون آماده کن. اگر بیشتر راجع به این کالت بخوام بهتون توضیح بدم، از سال 1928 تأسیس شد. خیلی کالت معروف و بزرگیه. توی 16 تا کشور در سراسر اروپا هست اعضاشون که صدر این کشورها آلمان و فرانسه و حالا یه سری کشورهای دیگه هن. توی آمریکا تعدادشون خیلی زیاده، حتی توی کانادا، استرالیا، یعنی اصلا فکر کنم جایی نیست که اینا نفوذ نکرده باشن. در حال حاضر بیش از 10,000 عضو فعال دارن توی این فرقه. مسیحی هستن، مسیحیتشون به روش خودشونه، یعنی اون باورهایی که در رابطه با مسیح دارن و اینا یه ذره فرق میکنه. مثل تمام کالت های دیگه کتاب مخصوص خودشونو دارن و متاسفانه مثل تمام کالت های دیگه داخل این فرقه پر از گند و کثافت و دزدی و تجاوز و هر کاریه که در دنیای معمولی شما انجام بدی باید بابتش بیفتی زندان، اما توی این کالت ها میتونی انجام بدی و بگی که خدا گفته، خدا کرده، این پیغمبر گفته، اون پیامبر کرده. اگر که فن کالت هستید، من یک پلیلیستی درست کردم اسمش فرقه های عجیب اگر اشتباه نکنم. حالا تا حدی با این فرقه آشنا شدید دیگه که چه باورهایی دارن، فضاش چطوریه. برگردیم به این دوتا خواهر. گفتم بهتون با ورود یک دختری به نام آنیکا زندگی اینا تغییر میکنه. حالا میخوام راجع به این بیشتر بهتون بگم. یه روز کاترینا میاد ملاقات خواهرش و تنها نمیاد، با یه دختر 13 ساله میاد به نام آنیکا. آنیکا یک نوجوان نروژی بود، خیلی کم حرف بود، خجالتی بود و خب این موضوع یه ذره برای کلارا عجیب بود. یک دختر نوجوان چرا انقدر ساکته، چرا انقدر تو خودشه. داستانش رو از کاترینا میپرسه و متوجه یه سری مسائل میشه. کاترینا میگه
این دختر بی سرپرسته، خانواده نداره، از دست یک باند قاچاقچی تونستن نجاتش بدن. طی مدت‌های طولانی این دختر رو مورد آزار و اذیت جنسی و جسمی قرار داده بودن، خیلی شکنجه می‌کردن، خیلی بهش تجاوز می‌کردن و واقعا شانس آورده که حالا زنده اومده بیرون، تونستن خلاصش کنن از دست اون باند. کلارا وقتی داستان زندگی آنیکا رو میشنوه خیلی تحت تاثیر قرار میگیره و خیلی ناراحت میشه از اینکه این دختر دزدیده شده، توسط یک عالمه آدم شکنجه شده، سنی نداره که ریپ رو تجربه کرده باشه و همینطور این که میخواستن اصلا کلا بفروشن این بچه رو. همینطور میفهمه آنیکا بیماری‌های مختلف هم زیاد داره، از جمله سرطان خون، نارسایی کلیه و در اثر شکنجه‌های زیادی که شده بود یک مقدار شنوایی و بیناییش هم به مشکل خورده. به خاطر سرطانی که داشت مجبور بود تایم خیلی زیادی از زندگی خودش رو توی بیمارستان بگذرونه. یه مقدار میخوام شخصیت کلارا رو براتون توصیف کنم. کلارا از این آدمای خیلی دلسوز بود. خیلی ساده بود و اگه ساده نبود که البته وارد اون کالت نمیشد. خیلی دلسوز بود به این معنا که دوست داشت به همه کمک کنه، سری دلش برای همه میسوخت و خب وقتی داستان آنیکا رو میشنوه واقعا دلش خون میشه واسه این بچه. برای همین شروع میکنه با خودش فکر کردن به این که این دختر که سنی نداره، میخواد تا 18 سالگی توی مراکز مخصوص بمونه تا حالا یکی شاید پیدا شه به سرپرستی قبولش کنه. حالا که من شرایطش رو دارم، من چرا به فرزندخوندگی قبولش نکنم؟ من که دارم از 2 تا پسر بچه مراقبت میکنم، دارم هزینه اونا رو میدم. خب آنیکا هم روش خیلی اصرار میکنه که همزمان با کاترینا بره بیمارستان ملاقات کنه آنیکا رو، اما کاترینا میگه نه، به 2 دلیل. یکی این که کاترینا شخصی بود که فعلا به عنوان مراقب این بچه حق داشت کنارش باشه. 2 این که میگفت آنیکا راحت نیست وقتی توی این شرایط رو تخت بیمارستان دراز کشیده، توی این حالت بخواد تو رو ببینه، حس خوبی نداره و معذب میشه. برای همین بیشتر مواقع وقتی که میرفت بیمارستان کلارا بهش زنگ میزد، از طریق تلفن با هم صحبت میکردن. یه وقتا این تماس ها رو تبدیل میکرد به ویدیو کال تا آنیکا رو ببینه، اما خب بیشتر وقتا این بچه بیحال افتاده بود رو تخت بیمارستان، یه حالت بیهوش یا نیمه هوشیار داشت. توی همین موقع ها کلارا یه سری ایمیل و پیام عجیب دریافت میکنه. عجیب به این منظور که اون شخص رو نمیشناخت اما اون شخص کامل کلارا رو میشناخت. یه آقای شروع میکنه باهاش ارتباط برقرار کردن که ادعا میکنه، میگه من دکتر آنیکام. آنیکا تحت نظر منه و من از خواهرت شنیدم که تو علاقه داری داری به این فکر میکنی که این بچه رو به سرپرستی قبول کنی، واسه همین دوست داشتم که بیشتر باهات صحبت کنم. همونطوری که میدونی آنیکا شرایطش شرایط خاصیه، زندگی سختی رو پشت سر گذاشته و خب ما یه ذره روی این بچه حساسیم. وقتی که کلارا میپرسه شماره منو کی به تو داده یا ایمیل منو کی به تو داده، میگه خواهرت. خب از خواهرش هم میپرسه، موضوع رو تایید میکنه، میگه آره این دکتر فلانی و من میشناسم، من اصلا معرفی کردم و تمایل داره که باهات صحبت کنه. خب کلارا میگه که من اول همه باید این آدمو ببینم. با هم قرار میذارن توی یه خیابونی. قرار بودش که ساعت مثلا 8 9 7 شب همو ببینن، اما اون دکتر میگه که من تا آخر شب شیفت وایسادم و نمیتونم زودتر از این بیام. برای همین آخرای شب توی ماشین همدیگر رو ملاقات میکنن. هوا خیلی تاریک بود، خیابون خیلی خلوت بود، اما تقریبا میشد کلارا میتونه صورت این دکتر رو ببینه. این آقای دکتر تمام مدارک رو هم با خودش آورده بود. اطلاعاتی که شامل مثلا پاسپورت آنیکا بود، اطلاعات پزشکیش، همه چی، هر چیزی که مربوط به شخص آنیکاست یا یک پزشک میتونه اون پرونده رو داشته باشه رو این آقا داشت. خب تمام اینا کافی بود برای اینکه کلارا خیالش راحت شه این دکتر آنیکاست و داره درست میگه.
حالا دیگه این دکتر رو به عنوان پزشک رسمی آنیکا قبول کرده بود و با هم در تماس بودن. یه وقتا از این دکتر حال آنیکا رو میپرسید، یه واسه هم میگفت من چه کاری از دستم برمیاد، من خیلی برای این بچه ناراحتم، خیلی زندگی سختی داشته. ببینید کلارا اینجا به این باور رسیده، گفته بودش به خواهرش که ما یک مأموریتی داریم، خدای مأموریتی به ما گفته، من تو خواب دیدم و اینا. به این باور رسیده بود که این همون مأموریتیه که خدا برای ما مشخص کرده و من به تو گفته بودم کاترینا، حالا این همونه، من باید 100% این دختر رو به سرپرستی بگیرم وگرنه از دستور خدا سرپیچی کردم. بعد از مدتی که ایمیل و پیام از این پزشک دریافت میکرد، یک مقدار دستورالعمل‌های دکتر عجیب غریب شده بود. مثلا وقتایی که آنیکا یه وقتا میومد خونهشون که حالا استراحت کنه، این یکی از چیزای عجیبشه دارم بهتون میگم، یه سری مواد گیاهی و دارویی و اینا رو مثلا دکتر معرفی میکرد به کلارا، میگفت برو اینا رو بگیر و بدن آنیکا رو ماساژ بده. این کار آنیکا رو خیلی آروم میکنه، بهش خیلی لذت میده. یا خیلی اصرار داشت که محیط خونه حتما باید آروم باشه، ساکت باشه. آنیکا باید اتاق شخصی خودش رو داشته باشه، چون شلوغی بیش از حد یا جمعیت، حالا حتی جمعیت در حد 2 بچه کلارا و خود کلارا، آنیکا رو اذیت میکنه. کلارا هم اینا رو گوش میداد، دنبال این بود که بتونه بهترین شرایط رو برای این بچه فراهم کنه. هر چندین حتی برنامه‌های درمانی یه ذره سخت و عجیب غریب بود، اما کلارا میگفت خب من که دکتر نیستم، این دکتره، این میدونه من اگر قرار باشه این کارا رو بکنم و حال آنیکا بهتر شه چرا که نه. چند ماه بیایم جلوتر، میرسیم اومدیم الان تو سال 2006. ما توی 2006 توجه کلارا به بچه‌هاش خیلی کمتر شده بود، یعنی تمام زوم و فوکوسش رو گذاشته بود فقط روی آنیکا، سلامت جسمی آنیکا، سلامت روانیش، جوری که یه مدت بچه‌ها رو میبره پیش پدر مادر خودش، میذاره پیش پدر بزرگ مادر بزرگشون، میگه که من باید تمام حواسم به این بچه باشه، بچه‌های خودم که مشکلی ندارن، خوبن، شما یه مدت اینا نگهداری کنید، من بتونم از آنیکا مراقبت کنم. و همینطور هر روز بیشتر و بیشتر به این فکر میکرد که بتونه آنیکا رو به عنوان فرزند خونده قبول کنه. با همین موقع ها دکتره بهش پیام میزنه، میگه که من شنیدم تو هنوز خیلی سفت و سخت داری به سرپرستی گرفتن آنیکا فکر میکنی. یه مشکلی وجود داره کلارا، اونم بچه هاتن. کلارا بهش میگه که بچه هام چه مشکلی دارن؟ میگه پسرای تو خیلی بچه های بدرفتارین، با آنیکا هم خیلی بدرفتاری میکنن. تو اگر بخوای این بچه رو بگیری به سرپرستی، به این معناست که باید بیاد تو خونه تو با پسرات زندگی کنه. 2 پسر 8 و 9 ساله و این پسرها رفتارهای بدی دارن. آنیکا تا الان توی شرایط خیلی بدی بوده، نمیتونه باز بیاد توی شرایط بدتر باشه. پس یا باید کلاً فراموش کنی که میخوای آنیکا رو به فرزندی قبول کنی، همونجور از دورا دور در ارتباط باش، باهاشو ببینش، یا اینکه باید یه تغییراتی توی رفتار بچه‌ها به وجود بیاری. کلارا خیلی مصمم بود که آنیکا رو به سرپرستی قبول کنه، برای همین مورد اول میذاره کنار، میگه نه من که اصلا نمیتونم فراموش کنم آنیکا رو، آنیکا الان بخشی از زندگی منه، آنیکا مأموریتیه که خدا به من سپرده، من مطمئنم. خب به بچه‌هامو چیکار کنم؟ چجوری رفتارشون رو تغییر بدم؟ تو چه پیشنهادی داری؟ حالا اصلا گیریم که تمام حرفای این دکتر درست، این مگه روانپزشکه؟ تو باید اگر حتی رفتار بچه‌ها بده، با وجود اینکه هیچ وقت با چشم رفتار بد ندیدی، باید پیش به روانپزشک مراجعه کنی. anyway دکتر بهش میگه میرسیم سر اصل مطلب. ببین بچه‌های تو ارواح شیطانی درون خودشون دارن. خیلی سخته من اینا رو تعریف میکنم نخندم. و تو باید این ارواح شیطانی رو از این بچه‌ها دور کنی. من روش درمان رو میدونم چیه. باید یک انضباط خیلی سفت و سختی بیاری وسط تا این ارواح از بچه‌ها برن بیرون، برن بیرون. از این به بعد باید توی خونه یک انضباط سخت، عشق خالص و تنبیه بدنی رو بیاری. این حالا عشق خالص من نمیدونم وسط تنبیه بدنی و انضباط سخت چیه، ولی
حالا گفته های این پزشک بود. در ادامه به کلارا میگه ببین عذاب وجدان نگیر، اگر که بچه‌ها رو داری تنبیه بدنی میکنی فکر نکن داری کار بدی میکنی، تو داری عشقت رو بهشون نشون میدی و با این کار اون ارواح‌های خبیث خارج میشن. تنها راه درمان همینه. کلارا هم بدون پرسیدن هیچ سوال یا هرچی میگه اوکی باشه، اگر بچه‌های من اینجوری درمان میشن و شیاطین از بچه‌های من خارج میشن من این کارو میکنم. شروع میکنه بدون هیچ بهانه‌ای، بدون هیچ دلیلی در واقع بچه‌ها رو کتک زدن. تقی به توقی میخورد اینا رو میزد، تنبیهشون میکرد. با دست خالی، با قاشق چوبی، قاشق فلزی، با کمربند، هر روشی رو امتحان میکرد، از هر فرصتی استفاده میکرد که این بچه ها رو کتک بزنه. حتی کار به اونجایی رسید که چندین ساعت مدت‌های طولانی توی اتاق حبسشون میکرد، بعد مثلا میذاش بیان بیرون. یه بار نزدیک 24 ساعت این بچه ها رو حبس کرده بود تو اتاق. خب خیلی سخته، بچه از گشنش میشه، باید بره دستشویی، بعد اصلا خیلی خیلی بده بچه یه جا همش حبس باشه، ولی به هر حال کلارا این کارا رو میکرد به امید اینکه بچه‌هاش تربیت شن، درمان شن. ما میرسیم به آگوست سال 2006. کلارا از دکتره بعد از یه مدت که بچه‌هاشو داشت همجوری تنبیه میکرد میگه که خب الان شرایط بهتره، الان همه چیز اوکیه. دکتره بهش میگه نه، متاسفانه تنبیه‌هایی که انجام دادی کارساز نبود و ما توی این مرحله باید یه چیز دیگر رو امتحان کنیم، شوک درمانی. بهش دستور میده که برن توی یک لوکیشنی و این شوک درمانی باید توی اون لوکیشن انجام شه. این لوکیشن کجا بود؟ یک کلبه چوبی بود خارج شهر، دور تا دورش طبیعت بود و میشه گفت کیلومترها این ور اونورش هیچ کلبه دیگه قرار نداشت. کلارا همراه با کاترینا میرن به اون کلبه، بچه‌ها رو هم میبرن. توی اون کلبه یه آقای دیگه حضور داشت و 2 خانوم. قبلا کلارا اون 2 خانوم رو دیده بود توی سامر کمپ که بچه‌هاشو میبرد، این 2 خانوم رو دیده بود، اما به طرز اتفاقی این 2 خانوم هم جزو همین کالتی بودن که کلارا و کاترینا هم جوین شده بودن به اون کالت. این کلبه جاییه که تمام شکنجه ها برای این 2 کودک بیگناه میخواد آغاز شه. کلارا و کاترینا به دروغ به پسرها گفته بودن که میخوایم بریم پیکنیک، چند روز میخوایم بریم مسافرت. اما این بچه‌ها خبر نداشتن 1 هفته شکنجه و آزار و اذیت قراره پیش روشون باشه. اول از همه پسر بچه‌ها رو میندازن توی یه قفس و عملاً باهاشون مثل حیوان‌ها رفتار میکنن، خیلی بدتر از حیوان‌ها. این قفس انقدر ابعادش کوچیک بود که نمیتونستن کامل وایسن، باید نیمخیز میشدن و همینطور نمیتونستن خیلی راحت پاشون رو دراز کنن. من دارم روزهای اولی که وارد این کلبه شدن رو تعریف میکنم براتون. اگر آب و غذایی به این بچه‌ها میدادن بلا استثنا توی ظرفای سگ میدادن بهشون. نمیتونستن حموم کنن، یعنی شستشوی خودشون، حموم کردنشون یه کاسه آب بود میدادن، میگفتن با همین حالا هر جا تو میخوای تمیز کن. خیلی محیطشون کثیف بود، خیلی بو میومد توی اون قفس. حق نداشتن با هم دیگه صحبت کنن، حق نداشتن با مادرشون صحبت کنن. اگر هر جا در حال صحبت با هم دیگه دیده میشدن یا تلاش میکردن که مادرشون رو صدا بزنن، به شدت تنبیه میشدن. کیا باید تنبیهشون میکردن؟ همون آقایی که اومده بود، 2 خانوما، کلارا و کاترینا. توی روزهای بعد این چند نفر میان به کلارا میگن تو مادرشونی، حالا اصل تنبیه رو تو باید آغاز کنی وگرنه این ارواح نمیرن بیرون. کلارا بچه‌ها رو از قفس میاره بیرون، یه سری سطل آب میذارن و بچه‌ها رو نوبتی کلاشون رو فرو میکردن توی سطلای آب تا مرز خفگی که میرفتن میکشیدنشون بیرون. از این طرف هم کاترینا از پشت دست این بچه‌ها رو میگرفت که نتونن دفاع کنن یا چنگی بندازن یا فرار. از شکنجه های دیگه‌ای که توی روزهای بعد روی بچه‌ها انجام میدادن، سوزوندن تنشون با سیگار بود، خراش انداختن روی تنشون با چنگال و آزار و اذیت جنسی، تجاوز. به شدت کتکشون میزدن، گاهی اوقات بیشتر اوقات بی دلیل. و یه کار عجیب دیگه برای این بچه ها میکنن. این چیزی که الان میخوام براتون تعریف کنم همون چیز عجیبی که گفتم.
جزو آیین‌های مذهبیشون بود. یعنی میگفتن این مراسم رو ما باید اجرا کنیم. دیدین توی بعضی جاها اصطلاح خروس جنگی رو شنیدین دیگه، خروس‌ها رو به جون هم میندازن. دقیقاً میان یه همچین محیطی برای این دوتا بچه درست میکنن. یه فضایی رو مشخص میکنن، خطکشی کرده بودن، از این فضا حق نداشتن خارج، این فضای خیلی کوچیکی. دستای این بچه ها رو از پشت بسته بودن و بهشون میگفتن، به این دوتا پسر بچه، که هر کدوم باید به اون یکی، به برادرش آسیب برسونه و اگر هر کس که آسیب بیشتری به اون یکی برسونه میتونه آزاد شه بره خونه. و شما تصور کنید دوتا کودک که چندین روزه تحت شکنجه، انواع و اقسام شکنجه ها قرار گرفتن، همچنین توسط مادر خودشون. یعنی نقطه امنشون اون مادره بوده، ولی مادر هم داشته شکنجهشون میکرده، نه تنها غریبه ها، نه تنها خاله، بلکه مادره. حالا حاضر می شدن که به همدیگه آسیب برسونن، حتی سوای این که نگاه کنن بگن خب این برادر منه، فقط واسه این که از اون جهنم بتونن خلاص شن. هر جا هم از اون خطکشی که تعیین کرده بودن خارج می شدن، بقیه که وایستاده بودن اینا رو حالا با کمربند و چوب کتک می زدن و پرتشون می کردن دوباره توی همون حالا خطکشی، توی اون جایی که حالت واسه مسابقه است یا مراسم کوفتیشون. حالا به روزهای آخر برنامهشون رسیده بودن و هنوز بر این باور بودن که این پسرا تربیت نشدن، اون ارواح هنوز ازشون خارج نشده، پس شکنجه ها رو باید سفت و سخت‌تر میکردن. من اینجا یه هشداری بدم قبل از اینکه ما بقیه مراسم احمقانه‌شون رو تعریف کنم. یه مقدار اینجاها میخواد خیلی خشن‌تر بشه. اگر دلشو ندارید بشنوید، یه 2-3 دقیقه بزنید جلو. شروع میکنن مقداری از گوشت باسن این پسر بچه ها رو جدا کردن. بعد اون قسمتی که بریده شده بود و با سیگار میسوزوندن. بعد دیگه بچه ها غذا نمیدادن، مجبورشون میکردن که همون گوشت خودشونه که جدا کردن بخورن و همینطور بخشهایی از بدنشون رو باز میبریدن کوچیک کوچیک که خودشون بخورن. خب بچه ها اوایل از خوردن گوشت خودشون خودداری کردن، با اینکه خیلی گشنشون بود، ولی از اونجایی که هیچ غذایی در اختیارشون نمیذاشتن مجبور بودن، چاره دیگه ای نداشتن برای اینکه از گشنگی نمیرن، گوشت خودشونو بخورن. تمام مدت به دهنشون چسب میزدن که حالا سر صدا نکنن، صداشون اطراف نره، فریاد نزنن، گرچه خیلی هم فایده نداشت. گفتم بهتون خیلی متروک بود اونجا. هی آنیکا رو می آوردن، میگفتن تو تغییر رفتار داری تو این بچه ها میبینی؟ و آنیکا دروغ میگفت نه، هنوز همونجوری دارن رفتار میکنن با من. با این دروغاش وضعیت رو بدتر و بدتر هم میکرد. این رو هم بگم، این اکیپ مدام کلارا رو سرزنش میکردن که خاک تو سرت، این چه بچه های تو داری، اینا همش دارن به آنیکا آزار و اذیت میرسونن. و کلارا تمام مدت شرمنده هم بود، با تمام این شکنجه ها شرمنده بود که اینا بچه های منن. 8 روز شکنجه تموم میشه و حالا دیگه باید مراسم مذهبی رو جمع جور میکردن و برمیگشتن خونه. 1 ماه میگذره و دوباره کلارا با کاترینا و اون دکتر صحبت میکنه برای اینکه آنیکا رو بتونه به سرپرستی قبول کنه. خیلی اصرار داشت که حالا تو از پس 2 تا بچت برنیومدی داری اون کارا رو میکنی، چیو میخوای به سرپرستی بگیری؟ به هر حال قبول میکنن، میگن اوکی باشه، ولی قبل از این که تو بخوای رسمی سرپرستی آنیکا رو قبول کنی باید بتونی فضا رو براش فراهم کنی. برای همین کلارا میگه یه مدت بچه ها برن کلن با خواهرم، با کاترینا زندگی کنن. بچه ها رو میفرسته پیش خواهرشون. معتقد بود که آنیکا هنوز به مراقبت های بیشتری نیاز داره، به فضای شخصی خودش نیاز داره و در حضور پسراش نمیتونه این مراقبت ها رو انجام بده. خب تو اگه از پس 3 تا بچه برنمیای، برای چی اصرار داری یکی دیگر رو به سرپرستی بگیری؟ بچه ها چند ماه رو با کاترینا میگذرونن. رفتار کاترینا هم خیلی توی این چند ماه با این بچه ها خوب نبود، خیلی بهشون اهمیت نمیداد، هر از گاهی پتکشون میزد، اما به هر حال بهتر از اون 8 روزی بود که توی اون کلبه وحشت گذروندن. ما رسیدیم به اوایل سال 2007، جنوری سال 2007. حالا دیگه کاترینا با بچه ها برگشته خونه. به کلارا میگه که وقتشه
بچه‌هات پیش خودت باشن، منم کار و زندگی دارم دیگه، نمیتونم همش از پسرای تو مراقبت کنم. اما متاسفانه با برگشت بچه‌ها مجدد شد همون آش و همون کاسه. یعنی آنیکا همش میگفت که اینا دوباره دارن منو اذیت میکنن، به من آزار میرسونن. کلارا دیگه خیلی خسته شده بود، کفری شده بود. هر راهی که بود امتحان کرده بود و هنوز داشت از اطرافیانش میشنید که آنیکا رو بچه‌هاش دارن مورد آزار قرار میدن. میگه نه اینطوری نمیشه، من باید یه فکر اساسی به حال بچه‌هام بکنم. و یک تصمیم خیلی عجیبی میگیره. یه انباری داشتن که خب انباری بود، لوازم و اینا رو داخلش گذاشته بود، نگهداری میکرد کلارا. توی چند روز تمام لوازم رو از این انبار خالی میکنه و یک انباری سیمانی میمونه و هیچی، بدون هیچ پنجره‌ای، بدبو، افتضاح. بچه ها رو میبره میذاره توی این انباری، 2 پسراشو، و میگه از این به بعد توی همین انباری قرار زندگی کنید. یه سری دوربینم توی این انباری نصب میکنه که از هر لحظه این بچه ها بتونه با خبر باشه. من یک توضیحی راجع به مدرسه نرفتن این 2 پسر بچه هم بهتون بدم. اصطلاح هومسکول رو قطعا شنیدید دیگه. خب الان هومسکول بودن کودکان خیلی با سفت و سختگیری بیشتری میره جلو. حالا برای اونایی که نمیدونن هومسکول چیه من یک توضیح کوچیکی بدم. بعضی از خانواده ها حالا به خاطر شرایط خاص و ویژه‌ای که فرزندشون داره، حالا هر شرایطی، یا میل و علاقه شخصی خودشون، مثلا میگن ما سیستم آموزشی مدارس این شهر یا کشور رو قبول نداریم، تصمیم میگیرن که فرزندانشون به جای اینکه برن مدرسه داخل خونه تدریس رو داشته باشن. همون درس ها رو باید بخونن اما خب توی خونه. مسئولیت سنگینیه، چون یا باید براشون معلم خصوصی بگیرن یا تمام درس ها رو باید خودشون کار کنن با اون بچه. چرا میگم الان سفت و سختگیرانه تر شده این موضوع؟ در حال حاضر اگر که شما بخواید فرزندتون هومسکول باشه، باید بابتش برید دادگاه و حکم قضایی دریافت کنید و فکر میکنم به هر کسی هم اجازه نمیدن که حالا جدیدن، قبلا بود اینطوری، بچهش هومسکول بشه. بیشتر به افراد این اجازه، بازم بگم کشور با کشور خیلی قوانین فرق میکنه، من چیز کلی دارم میگم، بیشتر به کسایی این اجازه رو میدن که بچهشون واقعا یک اسپیشال کاندیشن داره و همینطوری نیست که هر کسی سرشو بنزه پایین بگه بچه ما میخوایم بچه‌مون توی خونه درس بخونه. خب پس مدارس برای چیه؟ اما قبلا اینطوری نبود. قبلا بدون اینکه طرف بخواد بره حالا حکمی از دادگاه بگیره یا حالا سری مراحل و استپای خاص رو بره جلو، میتونست بچه‌شو دیگه نفرسته مدرسه. وقتی که 1%، حالا مدرسه اگر خیلی مدرسه خوبی بود، ناظمی، مدیری، کسی میخواست پیگیری بکنه و تماس میگرفت، میپرسید که چرا بچه‌ها تو ثبت نام نکردی یا چرا دیگه نمیام مدرسه، طرف میتونست خیلی راحت دروغ بگه که بچه‌مو فرستادم یه مدرسه دیگه، یا قراره که این بعد هومسکول باشه. و برای این هومسکول بودن زمان قدیم‌تر نیاز نبود مدارک خاصی به مدارس ارائه بده. کلارا هم همین کار رو میکنه. یعنی به دروغ به مدرسه بچه‌ها گفته بود که از این به بعد اینا میخوان هومسکول باشن، اما واقعیت اینه که این بچه‌ها هومسکول که چی، زندانی بودن توی یک انبار سیمانی. این بچه‌ها نه 1 ماه، نه 2 ماه، نه 6 ماه، حدود 1 سال زندانی میمونن توی این انبار. طی تمام این سالا کاملا برهنه بودن. هیچ پتو، پارچه، چیز نرمی به این بچه‌ها داده نشده بود که دراز بکشن. همینطور اکثر مواقع مدام گرسنه بودن، تمام مدت داشتن شکنجه می شدن، کتک می خوردن و همینطور تجاوز جنسی رو تجربه می کردن. نه فقط توسط کلارا و کاترینا، بلکه بقیه اعضای فرقه هر از گاهی می اومدن و این اعمال رو روی بچه ها انجام می دادن. ببینید یه حالتی شده بود، مثلا دیدین یه سری زیارتگاه وجود داره توی بعضی از مذاهب و میرن دم اون زریها و اینا میگن مقدسه، بوس میکنن و این حرفا. این انباری هم برای این فرقه اینجوری شده بود. یعنی مثلا یه جوری که به بقیه اعضای فرقه میگفتن میخوای گناهات بخشیده شه، میخوای بری بهشت، میخوای نمیدونم فلان شرایط برات به وجود بیاد، بیا برو خونه کلارا،
این بچه ها رو یه حالی بده، شکنجه بده، اذیتشون کن، میری درای بهش برات باز میشه. یه همچین حالتی بود. اصلا مغز آدم سود میکشه. کاور کردن بعضی از پرونده ها واقعا سخته، ولی به نظرم مهمم هست راجع به این مسائل صحبت کنیم، چون هر چقدر صحبت راجع به جهل و نادانی و حماقت و جنایات آدم‌های دیگه بیشتر باشه، چشم ما هم توی جامعه بیشتر باز میشه. حالا این پاور منه. برگردیم به اون 1 سال شکنجه‌ای که این بچه‌ها داشتن توی زیرزمین، توی اون انباری تحمل می‌کردن. علاوه بر اون شکنجه‌ای که براتون تعریف کردم، مدام این بچه‌ها رو با سیگار می‌سوزوندن، شوک الکتریکی بهشون میدادن، مثل همون کارهایی که توی کلبه میکردن، با چنگال رو تنشون خراش مینداختن، شلاق میزدنشون، بارها و بارها دوباره سطل آب آورده بودن، تلاش میکردن بچه ها رو خفه کنن، تا مرز خفگی که میرفتن میکشیدنشون بیرون. حتی خیلی جاها بچه ها رو مجبور میکنن که خودشون با چاقو بدن خودشون رو ببرن. بعضی وقتا که شکنجه های سفت و سختری در نظر می گرفتن، یه میز می آوردن داخل اون انباری و دست و پاشون رو می بستن به اون میزه. یعنی شما حساب کنید یه انباری خیلی کوچیک، همینطوری اینا چندین ماه موندن توی اون محیط. حالا بعضی وقتا یه میزم میارن به اون میزم میبندنشون، یعنی دیگه عملا نمیتونن تکون بخورن و چند روز تو همون حالت میموندن. جای دستشویی نداشتن، همونجا باید دستشویی میکردن، تو همون انباری. اگر که بالا می آوردن به خاطر تغذیه نامناسبشون یا بوی خیلی بدی که می اومد یا مریض می شدن، مجبور بودن از استفراغ خودشون تغذیه کنن. کار به جایی میرسه انقدر این بچه ها از نظر تغذیه به مشکل خورده بودن که واقعا شده بودن پوست و استخون و بدنشون هم پر زخم بود دیگه. بدن تا یه حدی میتونه خودشو ترمیم کنه. تصمیم میگیرن که یعنی میان میبینن خب این بچه ها دیگه گوشتی ندارن که ما بخوایم هی تیکه تیکه ببریم خودمون بخوریم یا بدیم خودش بچه ها بخورن. یه ذره باید از نظر غذا بهشون برسیم. حالا از این بره بوم میافتن. به مدت چند هفته غذاهای زیادی بود که به این بچه ها میدادن. خب این خیلی مشکل سازه دیگه. شما حساب کن چندین ماه به ندرت غذا میخوری یا همش داری آتشخال میخوری، داری دستشویی خودت رو میخوری و توی محیط خیلی کثیف هستی. حالا یهو هی برات یک عالمه غذا بیارن و زورت هم کنن که باید این حجم از غذاهای زیاد رو که اصلا برای هیچ کودکی اون حجم از غذا مناسب نیست تموم کنی. اگه تموم نکنی دعوا میشی، کتکت میزنیم، تنبیهت میکنیم. چند هفته شکنجه ها رو استاپ میکنن، به این بچه ها همش غذا میدن که یه ذره سر حال بیان و اتفاقا یک مقدارم سر حال تر میشن. اما این چند هفته خیلی سریع تموم میشه. دوباره شروع میکنن شکنجه کردن و بریدن گوشت بدن این بچه ها. دقت کردین دیگه اینجا ما توی این کیس زنده خاری داریم، یعنی نه تنها آدم خاری بلکه زنده دارن گوشت این بچه ها رو میخورن. در حالی که بچه ها دارن شکنجه میشن، 1 سال دارن یک زندگی به معنای واقعی جهنمی رو تجربه میکنن، آنیکا توی اتاق خودشه، یه اتاق مخصوص داره، لوازم هر چی که میخواد در اختیارشه، غذای مناسب، همه چی، اصلا داره پادشاهی میکنه. اینجا رسیدیم به اول پرونده. یک آقایی به نام ادوارد همسایه کلارا بود، با همسرش تازه صاحب یک نوزادی شده بودن و خیلی ذوق و شوق داشتن برای این کودک. واسه این که بتونن تمام مدت بچهشون رو نگاه کنن، مراقبش باشن که یه وقت حالا خفگی به بچه دست نده، مشکلی براش به وجود نیاد، اگر داره گریه میکنه برن سراغش. به هر حال مسائلی که برای تمام نوزادها ممکنه اتفاق بیفته. یه دونه از این مانیتورایی که مخصوص بچه‌ها هست، مخصوص نوزادها هست، نصب کرده بودن. دوستانی که احتمالاً تجربه بچه دارن یا داشتن یا اطرافیانشون داشتن میدونن من از کدوم مانیتورا میگم. این مانیتورها یه باگی داشتن، نمیدونم الان هم این باگ توشون وجود داره یا نه، فکر می‌کنم الان طبیعتاً این مشکل رو رفع کردن، ولی به هر حال اون زمان یه باگی داشتن. وقتی توی یک منطقه‌ای 2 یا چند مانیتور وجود داشت از همین دستگاه، یکیشون میتونه سیگنال اون یکی رو دریافت کنه. و چطوری میشد؟ شما به جای اینکه ویدیوی خودتون رو ببینید روی اسکرین، روی صفحه،
یه ویدیوی دیگه یهو میدیدید. این اتفاق دقیقاً همون چیزیه که سال 2006 میفته روی مانیتور ادوارد نشسته بود، مانیتور رو گذاشته بود جلوش، داشت نگاه میکرد فرزند خودش رو ببینه، یه ذره نویز میفته و تصویر تغییر میکنه. یهو میبینه به جای بچه خودش 2 پسر بچه لخت توی یه لوکیشن افتضاح. قشنگ مشخص بود محیط کثیف، پر از کثافته. ظاهر میشه روی تصویر این بچه ها وضعیت جسمشون خیلی افتضاح بود، خیلی لاغر بودن، بدنشون پر از زخم بود و یه دستی هم توی صفحه ظاهر میشد که تلاش داشت مثلا به اینا یه غذایی بده یا حالا یه کاری با اینا انجام بده. خب این صحنه خیلی وحشتناک بود برای ادوارد، نفسش بند اومده بود. به سرعت با پلیس تماس میگیره و گزارش رو میده. گفتم بهتون کلارا هم توی اتاق این بچه ها یه سیستمی گذاشته بود که بتونه در حالی که خارج از این انباری هست مدام اینا رو رصد کنه دیگه. برای همین این اتفاق افتاده بود. پلیس میاد، از اونجایی که نمیدونست باید دنبال کدوم خونه بگرده، دونه به دونه تمام خونه های اون منطقه رو شروع میکنه گشتن و چون این گزارش کودک آزاریه و خیلی گزارش مهمیه، معمولا توی چنین شرایطی پلیس حکم امرجنسی دریافت میکنه از کورت، از دادگاه و این به این معناست که با حکم داشت میومد و دونه دونه خونه ها رو میگشت. یعنی هیچکی نمیتونست بگه نه من در خونمو نمیخوام واسهتون باز کنم. پلیس حکم داشت، میگه بیا برو اونور بابا و میرفت کل خونه ها رو میگشت. بالاخره توی این جستجوها میرسن به خونه کلارا. اتفاقا کاترینا هم اون شب خونه کلارا بود. بلا فاصله کلارا و کاترینا دستگیر میشن، بچه ها رو میبرن بیمارستان. وضعیتشون خیلی افتضاح بود. یعنی من جیگر برام نمون تو این پرونده، انقدر ناراحت این بچه ها بودم همش. اما آنیکا کو؟ لحظه‌ای بعد از رسیدن پلیس توی خونه آنیکا غیب میشه. آنیکا فرار کرده بود. حالا نکته هیجان انگیز پرونده همینجاست که من خیلی تحمل کردم تا اینجا برسیم واسهتون تعریف کنم. آنیکا اصلا آنیکا نبود. آنیکای 13 ساله نبود. آنیکا یک زن 33 ساله بود به نام باربارا اسکرولووا. مبتلا به یک غده‌ای بود که اون رو خیلی جوانتر از سن واقعیش نشون میداد. برای همین به راحتی میتونست خودش به عنوان یک دختر 13 ساله، یک پسر بچه 13 ساله جا بزنه. از این اتفاق، از این بیماری در واقع توی زندگیش سوء استفاده میکرد و خیلی وقتها خودش رو به جای کودک به بقیه نشون میداد. باربارا یا همون آنیکا، حالا چون اسمش دوتا شده قاطی نکنید، فرار میکنه اون شب و میره به دانمارک. یک خانواده‌ای اتفاقاً به سرپرستی قبولش میکنن و آنیکا یا همون باربارا شکایت میکنه از پدر خانواده. میگه که این آدم از من سوء استفاده های جنسی و جسمی میکرده. به سرعت میبرنش اورژانس، اون آقا رو هم دستگیر میکنن، اما بعد از یه مدت متوجه میشن که این داره دروغ میگه، نه هیچ تحت شکنجه‌ای نبوده و همینطور این که آنیکا یا باربارا مجدد، من برای میگم قاطی نکنی اسما رو، فرار میکنه از اون بیمارستان. خب این خودش چیز خیلی شک برانگیزی بود. من اینجا یه پاز بدم. احتمالاً خیلیاتون فیلم اورفان رو دیدید. فیلم قدیمی هم هست. قطعاً با شنیدن این داستان اگر فیلم اورفان رو دیده باشید یاد این فیلم افتادید. درسته؟ من خودم این فیلم رو خیلی سال پیش دیده بودم، اما اوایلش که اومده بود و خب فکر میکردم یه فیلم ترسناک حالا درست کردن. وقتی که داشتم این پرونده رو کاور کردنش رو شروع میکردم که محتواش رو جمع آوری کنم، به اینجاش که رسیدم متوجه شدم که آنیکا یا حالا همین باربارا اصلا کودک نیست و هویت جعل کرده. خیلی برام جالب شد. گفتم این چقدر شبیه فیلم است که درست کردن، چه جالب. بعد رفتم مثلا سرچ کردم راجبش و متوجه شدم اصلا اون فیلمو
اقتباس گرفته از این داستان درست کردن. حالا اگر فیلمو ندیدید اسپویل نیست این پرونده، چون اصلا فیلم داستانش چیز دیگه ایه و ببینید فیلم قشنگیه. اما خیلی برای خودم جالب بود تا اینجا، یعنی نمیدونستم اصلا اون فیلم رو از روی همین داستان درست کردن. گفتم بهتون بگم، شاید الان به خودتون فکر کنید ای چه جالب این داستان چقدر شبیه اون فیلم است، چون واقعا هست، واقعا از روی این داستان الهام گرفتن و حالا اون فیلم رو هم ساختن. برگردیم به پرونده. پلیس بیکار نشسته بود، چون موضوع خیلی موضوع جدی بود. 1 2 تا 3 تا جنایت توی این پرونده وجود نداشت. خیلی کیس سنگینی بود. واسه همین پوسترهای این دختر رو همه جا پخش کرده بودن. از طریق همین پوسترهایی هم که پخش کردن بالاخره باربارا دستگیر میشه و میره که واسهش دادگاه داشته باشن. این پرونده از اون کیسایی بود که سورپرایز خیلی زیاد داشت. الان حالا میخوام توی دادگاه یه سری سورپرایز های دیگر رو بهتون بگم. اون دکتره رو یادتونه؟ اون دکتر اصلا دکتر نبود، کاملا دکتر قلابی بود، از این دکترای اینستاگرامی که ما میبینیم یه دی آر میزنن کنار پروفایلشون، از اونا بود و تمام مدارکی که اون شب به کلارا نشون داده بود همش جعلی بود، تمامش رو جعل کرده بود. از اون طرف کی بود این آدم؟ پدر اصلی باربارا و رهبر اصلی اون فرقه توی اون شهر. تمام اون ویدیو کال ها و چیزهایی که نشون میدادن آره آنیکا مریضه، سرطان خون داره، اینا همش صحنه سازی بود. تمام مدت کاترینا و بقیه اعضای فرقه و خود آنیکا، خب در واقع یا باربارا، میدونستن که داستان چیه. همشون میدونستن آنیکا نیست، این باربارا، یک دختر 13 ساله نیست، یک زن 33 ساله است و همه اینا دروغه و داشتن کلارا رو بازی میدادن. همه میدونستن بجز خود کلارا، یعنی حتی خواهرش هم تمام مدت از همه این اتفاقا خبر داشت. حتی خیلی از ایمیل ها و پیام هایی که برای کلارا ارسال میشد با اسم این که این ایمیل این دکتره است، اصلا دکتره نبود، خود کاترینا بود. خیلی از این دستورالعمل هایی که بچه‌تو برو شکنجه بده، این کارو بکن اون کارو بکن رو خواهرش بهش گفته بود. دکترم میگفت خیلی وقتا پای تلفن و اینا، اما کاترینا نقش اصلی توی این موضوع داشت. داستان اینه که کاترینا خوب میدونست خواهرش خیلی ساده و احمقه. ساده که نمیشه گفت، من به اینجور آدما میگم احمق. خیلی احمق و نادانه و راحت میشه مغزشو دستکاری کرد. خب طبیعتا میدونید اون موضوع قاچاقچیا این بچه رو گرفته بودن و شکنجه کرده بودن، اینا هم همه دروغ بود دیگه. یعنی ببینید تا اینجا هر داستانی که راجع به آنیکا بهتون گفتم همش چرت و پرت بود، همش دروغی بود که اینا به خورده کلارا داده بودن تا باور کنه. توی دادگاه ها باربارا ادعا میکنه که مجبور بود اینجوری نقش بازی کنه، متنفر بود از اینکه این بیماری رو داره و برای فرار از واقعیت مجبور بود نقش یه کودک رو بازی کنه توی طول زندگیش. همینطور میگه که این دوتا خواهر مدام منو شکنجه میکردن، مدام منو میزدن، مدام تنبیه هم میکردن که همونجا هیچ حرفشو باور نمیکنه. میگم بشین بابا، چرت و پرت نگو، تو خودت جزو کسایی هستی که همدستی برای شکنجه دادن این کودکا. چطوری میگه اینا هم داشتن تو رو شکنجه میکردن؟ از اون طرف کلارا مدعی میشه که تمام مدت داشتن شستشو مغزیش میدادن. میگه من خواهرم همه تایم داشت به هم دروغ میگفت، منو گول زدن، منو از راه به در کردن. اما بازم دادگاه این حرف رو قبول نمیکنه. خواهرت چیه؟ اصلا کل دنیا بیاد به تو بگه باید بچه‌هاتو شکنجه بدی، تو هم باید انجام بدیش. این رو هم بگم خیلی برای کلارا شوک بزرگی بود وقتی توی دادگاه ها فهمید که خواهرش تمام مدت از این دروغا باخبر بوده و خودش هم نقش اصلی توی انجام این کارای چه میدونم وودوهای فرقشون داشته. خیلی از نظر روانی و احساسی اونجا حالش بد میشه وقتی این مسائل رو میفهمه. حالا یه ذره دلم خنک شد. از اونجایی که هیچ کدوم از این 3 نفر
اعتراف نمی‌کردن و همش مینداختن تقصیر همدیگه. این میگفت اون 2 نفر، اون یکی میگفت این 2 نفر. همه معتقد بودن توی این پرونده قربانیان، گول خوردن، چاره‌ای نداشتن، اون 2 نفر دیگه مقصرن. دادستانی میاد یک حالا نظریه‌ای رو میاره وسط. میگه که هدف اصلی این آدم‌ها از شکنجه کردن و به بردگی گرفتن این پسرها همون آیین و اهداف مذهبیشون بود، چون یکی از چیزهای اصلی توی این فرقه این بودش که با انجام این کارها بتونن ارادت خودشون رو به رهبر فرقه، حالا خدا و کیکی نشون بدن، یه جورایی خودشون رو ثابت کنن. این وسط اینم بهتون بگم، اون دکتر قلابیه، بابای باربورا، فرار میکنه و متاسفانه پلیس نمیتونه پیداش کنه، وگرنه این آقا هم باید توی دادگاه حاضر میشد. و اما میرسیم به حکم هایی که میخوام به این 3 نفر بدن. قبل از اینکه حکم ها رو اعلام کنم یه نفس عمیق بکشید و خودتون رو آماده کنید برای حکم های بسیار عجیب غریب و ناعادلانه. ما پرونده های جنایی زیاد با هم بررسی کردیم، حکم ناعادلانه هم زیاد دیدیم، اما میتونم بگم تا به امروز این حکم هایی که دادن توی این پرونده ناعادلانه ترین حکم هایی بود که من تا الان دیدم. بعد از این همه کاری که با این بچه ها انجام شده، این بچه ها دیگه به حالت عادی بر نمیگردن، هیچ وقت فکر نمی کنم واقعا. و چنین حکمایی. حالا حکما رو گوش کنید. کلارا 9 سال زندان، کاترینا 10 سال زندان و باربورا هم 5 سال زندان. میدونم خیلی هرس دراره، من هنوزم دارم هرس میخورم. از موقعی که من حکماشون رو خوندم هرس خوردم، هر وقت یادم افتاد هرس خوردم، الانم که باز دارم براتون تعریف میکنم دارم هرس میخورم. در حال حاضر هم تمام محکومیتاشون تموم شده و آزاد شدن. بعد از اینکه بچه‌ها میرن بیمارستان، شرایط فیزیکیشون یک مقدار رو به بهبود میره، متاسفانه میرن پرورشگاه، چون پدرشون هم قبول نمیکنه اینا رو نگه داره. یعنی واقعا نمیدونم بگم شانس نداشتن. اون که از مادرشون، پدرش آدمی بوده بعد از اینکه فهمیده این همه مامان شکنجهشون داده و اینقدر این بچه ها آزار دیدن، باز هم حاضر نشده این پسرها رو نگه داره. خب تو چه پدری هستی؟ یه ذره عاطفه تو یکیتون پیدا شه دیگه. به هر حال پدر قبول نمیکنه مسئولیت اینا رو و بچه ها میرن پرورشگاه. من خیلی تحقیق کردم که ببینم در حال حاضر این بچه ها کجان، چه آینده ای رو دارن، اما منبع موثقی پیدا نکردم. یه سری جاهای سری داستان ها نوشته بودن که به نظرم کاملا شایعه و دروغ بود. منم دوست ندارم دروغ و شایعه براتون پخش کنم، پس اینجوری بهتون میگم که خبری از این بچه ها نیست. مشخص نیست الان در چه حالن، مشخص نیست که تونستن از اون مسائل عبور کنن، آیا خانواده این بچه ها رو به سرپرستی قبول کرده یا نه. ولی از ته دل امیدوارم یه روزی یه خبری راجبشون بخونم توی یه منبع موثق، حتما هم شما رو آپدیت میکنم که ببینم بچه‌های زندگی نرمال و عادی رو تا حدی تونسته باشن تجربه کرده باشن. این بود پرونده امروز از یک فرقه عجیب دیگه. جنایت‌های این پرونده واقعا وحشتناک بود. گفتم اواسط کیس کاور کردنش خیلی واسم سخت بود، اما مهمه راجع به این مسائل صحبت شه. به پایان کیس امروز رسیدیم. یادتون باشه حتما برای من کامنت بذارید، نظراتتون رو راجع به این پرونده بنویسید تا بیایم راجبش با هم صحبت کنیم. نظرات متفاوت شما راجع به کیس‌ها خیلی برای من جالبه، خوندنش خستگی اون چند روز کار کردن روی کیس‌ها رو از بین میبره. همینطور اگر تا الان لایک نکردید حتما لایک کنید. اگر سابسکرایب نکردید خیلی خوشحال میشم سابسکرایب کنید و جمعمون رو بزرگتر کنید. زنگوله رو هم بزنید که وقتی من ویدیو میذارم داغ ببینید و دور هم گپ بزنیم راجبش. ممنون که تا اینجا وقتتون رو به من دادید، با من همراه بودید. لذت بردم از کاور کردن یک پرونده دیگه کنار هم. مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم صحیح و سالم توی کیس بعدی ببینمتون. بدرود.